Pay for a Motorbike by John Moe. پولی برای یک موتورسیکلت نوشته جین مایل از انتشارات میلان سطح مبتدی. It was the month of June and the weather was beautiful. ماه جون بود و هوا خوب بود. استوارت left school. استوارت مدرسه رو ترک کرد. He was on holiday but he was not happy. اون توی تعطیلات بود اما خوشحال نبود. He did not have a motorbike. اون یه موتورسیکلت نداشت. استوارت was 17 years old. استوارت 17 سالش بود. He left school but he did not start work. اون مدرسه رو ترک کرده بود اما شغلی شروع نکرده بود. All his mates start work immediately but Stuart did not want to work. تمام همکلاسیاش بلافاصله شغلی رو شروع کرده بودن. اما استوارت نمیخواست کاری انجام بده. He wanted a long holiday and he needed a motorbike. اون میخواست یک تعطیلات طولانی داشته باشه و اون به یک موتورسیکلت احتیاج داشت. Stuart lived in Leeds, a big city in the north of England. استوارت توی لیدز زندگی میکرد. یک شهر بزرگ در شمال انگلستان. Leeds is a busy city full of offices, shops and factories. لیدز یه شهر خیلی شلوغه. پر از دفترها یا ادارجات، فروشگاه‌ها و کارخانجات. It's not a good place for a holiday. جای خوبی برای تعطیلات نیست. Martin, a friend of Stuart's, worked in a garage. مارتین یکی از دوستان استوارت توی یک تعمیرگاه کار میکرد. مارتین had a bike for sale. مارتین یه موتورسیکلت برای فروش داشت. It was a beauty, a Japanese Suzuki. اون یه دونه از اون خوشگلا بود. یک سوزوکی ژاپنی. Martin wanted 350 pounds for the bike, but Stuart did not have 350 pounds. مارتین 350 پوند برای موتورسیکلت میخواست، اما استوارت 350 پوند نداشت. He didn't have any money. اون هیچ پولی نداشت. Stuart went and looked at the bike every day. استوارت هر روز میرفت و موتورسیکلت رو میدید. It was a beauty. اون یکی از خوشگلا بود. He wanted to buy it. اون میخواست اونو بخره. Where can I find 350 pounds? Stuart asked himself. استوارت از خودش پرسید کجا میتونم 350 پوند پیدا کنم؟ استوارت left the garage and walked back home. استوارت از تعمیرگاه بیرون اومد و رفت به سمت خونش. His house was in Bilham Street near the university. خونش تو بلهم استریت بود نزدیک دانشگاه. There was lots of old empty houses in Bilham Street. توی بلهم استریت یه عالمه خونه خالی و قدیمی بود. The university was one of the biggest in England. دانشگاه یکی از بزرگترین ها در انگلستان بود. The university often bought land and buildings. دانشگاه غالباً می خرید زمین ها و ساختمان ها رو. Most of the old houses in Bilham Street belonged to the university. بیشتر خانه های بلهم استریت متعلق به دانشگاه بود. Some of these houses had been empty for years. تعدادی از این خونه ها برای سالها خالی بودند. Stuart often searched through them. استوارت غالباً اونها رو جستجو میکرد. Sometimes he found old books and gramophone records. بعض وقتا کتابهای کهنه یا صفحه‌های گرامافون پیدا میکرد.
One day, he told himself, I'll find something valuable. یه روز به خودش گفت من یه چیز با ارزش پیدا خواهم کرد. There was a large house at the corner of the Bilham Street. جنب خیابون بیلهم استریت یه خونه خیلی بزرگ بود. Its owner, a rich old woman, had died a few days ago. مالکش که یک زن پیر و ثروتمند بود چند روز پیش مرده بود. The university bought the house immediately. دانشگاه بلافاصله خونه ها رو خریده بود. Now the house was empty. حالا خونه خالی بود. There was wood across the front door and the windows were broken. در جلویی خونه با چوب بسته شده بود و پنجره ها شکسته بود. Someone looked out of a window. یه نفر از یک پنجره بیرون رو نگاه میکرد. It was a man of about 20. یه مرد حدوداً 20 ساله بود. He had long hair and was wearing a headband. اون موهای بلند داشت و یک headband بسته بود. He looked strange. اون به نظر عجیب می اومد. He was a squatter. اون یک squatter بود. Squatters live in old empty houses and they don't pay any rent. اسکواترها کسایی هستند که زندگی میکنن در خونه های قدیمی و کهنه و اونها پولی بابت اجاره پرداخت نمیکنن. The stranger waved to Stuart. غریبه برای استوارت دست تکون داد. He wanted to speak to Stuart. اون میخواست با استوارت صحبت کنه. What does he want? Stuart asked himself. استوارت به خودش گفت چی میخواد؟ های سلام. هلو سلام. Like to help me? دوست داری به من کمک کنی؟ اوکی باشه. Watch this house. این خونه رو نگاه کن. How long? چه مدت؟ Half an hour. نیم ساعت. اوکی I'm Stuart. باشه من استوارتم. My name is Frank. I'll go and get my things. اسم من فرانکه. من میرم چیزامو بگیرم. Are you going to squatter here, Frank? تو قراره که یه اسکواتر باشی اینجا، فرانک؟ Yes, don't let anyone else in. I'll be back soon. فرانک میگه آره اما اجازه نده کسی بره تو. من زود برمیگردم. Okay, see you. باشه میبینمت. Frank walked off slowly down the street. فرانک به آرومی به سمت پایین خیابون رفت. His head was bent forward and he was looking down at the pavement. اون سرش رو به سمت جلو خم کرده بود و داشت به کف پیاده رو نگاه میکرد. He was about 20, but he looked much older. اون حدوداً 20 ساله بود اما به نظر پیرتر می اومد. Frank went round the corner and Stuart turned towards the house. فرانک از جنب کوچه پیچید و استوارت برگشت به سمت خونه. It looked interesting. به نظر جالب می اومد. The window was low, quite near the ground. پنجره پایین بود. حدوداً نزدیک زمین. The street was empty. خیابون خالی بود. Stuart put one leg over the window sill and looked inside. استوارت یه پاشو گذاشت اون طرف تاقچه پنجره و داخل رو نگاه کرد. Outside the sun was shining brightly. خورشید در حال درخشش بود در بیرون. Inside the house was dark. داخل خونه تاریک بود. استوارت stood for a few moments and waited. استوارت برای چند لحظه ایستاد و صبر کرد. Slowly the inside of the room became clearer.
به آرومی داخل خونه واضح تر شد. There was a calendar on the wall. یه تقویم روی دیوار بود. Lots of old newspapers were lying around on the floor. یه عالمه روزنامه روی زمین پخش شده بود. There was a mattress against the far wall. یه تشک تخت خواب یا یک خوشخواب وجود داشت مقابل دیوار عقبی یا دیوار دورتر. It looked new. اون به نظر تازه و جدید می اومد. استوارت looked up and down the street. استوارت به بالا و پایین خیابون نگاه کرد. There was no one around. هیچ کسی اون اطراف نبود. He quickly climbed into the room. اون سریع خزید به داخل اتاق. Stuart walked to the middle of the room and kicked away the old newspapers. استوارت رفت وسط اتاق و لگد زد به روزنامه‌های کهنه روی زمین و اونا رو انداخت این طرف اون طرف. There was nothing underneath them. هیچ چیزی زیر اونها نبود. There was no carpet and the floorboards were covered with dirt. هیچ فرشی نبود و کف پوش‌ها پوشیده شده بودند با در واقع گرد و خاک و کثیفی. Stuart looked the calendar down from the wall. استوارت نگاه کرد به تقویمی که آویزون بود روی دیوار. It was an old one. 5 years old. اون یه دونه از اون کهنه ها بود. مال 5 سال پیش. No one had changed it for 5 years. هیچ کسی اون رو برای 5 سال عوض نکرده بود. Then Stuart remember. سپس استوارت به یادش اومد the owner of the house, the old woman, had been ill for a long time. صاحب خونه، زن پیر، مریض بوده برای یک مدت طولانی. She hadn't got out of her bed for 5 years. او ترک نکرده بود یا بیرون نیامده بود از تخت خوابش برای 5 سال. The mattress was leaning against the far wall. خوشخوابه به دیوار دورتر تکیه داده بود. Stuart went over and looked at it carefully. استوارت رفت به سمتش و با دقت نگاش کرد. It was a good mattress. اون یک خوشخوابه خوب بود. استوارت picked up the mattress and turned it over carefully. استوارت اونو بلند کرد و برش گردوند با دقت. There was some stitching along one side about 10 centimeters long. یک شکاف که بخیه زده شده بود یک طرف اون در یک سمت اون که حدوداً 10 سانتی متر طولش بود. Stuart held the mattress between his knees and took out a small knife. استوارت اونو بین زانوانش نگه داشت و یه چاقوی کوچیک در آورد. Stuart cut the stitches carefully and then put his hand in the hole. استوارت اون بخیه ها رو با دقت شکافت و دستش رو داخل سوراخ کرد. He felt a bundle of newspapers and pulled it out. اون احساس کرد یک بسته‌ای که با روزنامه ها پیچیده شده بود و اونا رو در آورد. He quickly unwrapped it. اون به سرعت اونا رو باز کرد. یعنی رپ کردن، پیچیده شدن داخل روزنامه هاست، در واقع کاغذه، و unwrapped اونا رو، اون روزنامه ها رو از اون باز کرد. Inside the bundle of newspapers there were some banknotes. داخل بسته روزنامه ها وجود داشتند یه مقداری بانک نوت، یا در واقع همون اسکناس ها. Suddenly Stuart heard a voice. ناگهان استوارت یه صدای شنید. It was Frank. Frank بود. Hey Stuart, where are you? Frank was shouting.
فرانک داشت فریاد میزد هی استوارت کجایی؟ استوارت quickly wrapped up the money inside the newspapers. استوارت به سرعت دوباره پولها رو پیچید لای روزنامه. He held the bundle behind his back. و بسته رو پشت سرش نگه داشت. I'm here, Frank. He shouted. او فریاد زد. من اینجام فرانک. Frank came up to the window and looked into the room. فرانک به سمت پنجره اومد و داخل رو نگاه کرد. What are you doing in there? Frank asked. فرانک پرسید داری این تو چی کار میکنی؟ Nothing, replied Stuart. I'm looking around. هیچی. دارم دوره بره نگاه میکنم. Frank climbed into the room and came closer to Stuart. فرانک خزید داخل اتاق و اومد به سمت استوارت. استوارت moved to the wall. استوارت به سمت دیوار حرکت کرد. He held the bundle of newspaper behind his back. اون بسته روزنامه ها رو پشت سرش نگه داشته بود. Frank looked round the room. فرانک اطراف اتاق رو نگاه کرد. He did not see Stuart's knife on the floor. اون چاقوی استوارت رو روی کف اتاق ندید. You haven't taken anything, have you? asked Frank. فرانک پرسید تو یه چیزی بر نداشتی؟ برداشتی؟ I haven't taken anything of yours, replied Stuart. من چیزی که مال تو باشه رو بر نداشتم. You have moved this mattress, said Frank. فرانک گفت تو این خوشخواب رو تکون دادی. Frank picked up the mattress and turned it over carefully. فرانک تشک رو بلند کرد و اون رو به دقت برگردون. Then he saw the hole in the side. سپس اون سوراخ اون طرف رو دید. You cut this mattress. تو این تشک رو بریدی. It was stitched. اون یه درز بود. Is this your knife? این چاقوی توه؟ Yes. بله. What were you doing? داشتی چی کار میکردی؟ Nothing. هیچی. You found something. تو یه چیزی پیدا کردی. I didn't. این کارو نکردم. What's that in your hand? تو دستت چیه؟ Where? کجا؟ Behind your back. پشت سرت. Nothing. هیچی. You got something. تو یه چیزی داری. Some old newspapers. یه خورده روزنامه کهنه. Hand them over. بدشون. They're mine. اونا مال منن. Stuart remembered the motorbike. He needed the money. استوارت موتورسیکلت رو به یادش آورد. اون به اون پول احتیاج داشت. He was going to keep it. اون قصد داشت که اونو نگه داره. It was his money, not Frank. اون پول اون بود، نه فرانک. Frank was holding Stuart's knife in his hand. فرانک چاقو استوارت رو تو دستش نگه داشته بود. He came near to Stuart. اون اومد به نزدیکی استوارت. Give me those newspaper, he said again. او دوباره گفت اون روزنامه ها رو بده به من. Stuart had an idea. استوارت یه فکری داشت. There is something else in the mattress, he said to Frank. او به فرانک گفت یه چیزای دیگه تو تشک هست. There was something under the newspaper. چیزی وجود داشت زیر روزنامه ها. Is it still there? اون هنوز اونجاست. Frank looked at Stuart for a few moments. فرانک چند لحظه به استوارت نگاه کرد. He didn't believe him at first. اون اولش به اون اعتماد نداشت. Look and see, said Stuart. استوارت گفت ببین نگاه کن. Frank put the knife down on the floor. فرانک چاقو رو گذاشت روی زمین. He picked up the mattress and put his hand deep in the hole. تشک رو بلند کرد و دستش رو عمیق توی سوراخ کرد. Stuart did not wait for a moment. استوارت برای یه لحظه منتظر نشد.
He turned and jumped out through the window into the street. اون برگشت و پرید بیرون از پنجره توی خیابون. He ran quickly. اون به سرعت دوید. There was a turning on the right. یه پیش سمت راست بود. Stuart ran round the corner. اون از جنب خیابون پیچید. He heard a shout behind him. اون میشنید صدای فریادی رو پشت سرش. It was Frank. اون فرانک بود. Round the corner, there was another old empty house. کنج خیابون یه خونه قدیمی دیگه بود. It had a large garden on one side. اون یک طرفش یه باغچه بزرگ داشت. Thick bushes had grown all over the ground. بوته های ضخیمی اطراف اون باغچه رشد کرده بودن. Stuart jumped over the low wall. استوارت پرید از روی دیوار کوتاه. He ran for a few meters and then hid under some bushes. او برای چند متر دوید و زیر بوته ها قایم شد. استوارت heard more shouting and footsteps. او میشنید صدای فریادها و قدمهای بیشتری. The footsteps became louder, then they stopped. صدای قدمها بلندتر شد و اونها متوقف شدند. استوارت waited silently. استوارت ساکت منتظر بود. He did not breathe. اون نفس نمیکشید. Then the footsteps started once again. سپس صدای قدمها دوباره شروع کردند. استوارت laughed quietly to himself. استوارت ساکت با خودش میخندید. Frank had quickly picked up Stuart's knife. فرانک به سرعت چاقوی استوارت رو برداشته بود. He jumped out the window after him. او پریده بود بیرون بعد از اون. Frank saw Stuart. فرانک استوارت رو دیده بود. He was running round the corner. اون داشت از جنب خیابون میدوید. Frank ran after him and turned the corner, but the street was empty. او از سر جنب خیابون پیچیده بود اما خیابون خالی بود. Frank stopped for a few moments and looked around. فرانک ایستاد برای چند لحظه و اطراف نگاه کرد. He noted the old garden. او به باغچه کهنه توجه کرد. Perhaps he's in there, thought Frank. فرانک فکر کرد ممکنه اون اینجا باشه. But everything in the garden was quiet. اما همه چی توی باغچه ساکت بود. Frank saw nothing. فرانک چیزی ندید. There was another corner farther down the street. یک جنب دیگه، یه تقاطع دیگه پایین تر تو خیابون بود. Frank started running again. فرانک دوباره شروع کرد به دویدن. He was still holding Stuart's knife. اون چاقوی استوارت رو هنوز در دستش داشت. Stuart was happy. استوارت خوشحال بود. He had escaped from Frank with the money. او فرار کرده بود از فرانک با پوله. Stuart sat up under the bushes and opened out the newspapers. استوارت زیر بوته ها نشست و روزنامه ها رو باز کرد. The book notes were wrapped tightly together. اسکناس ها با همدیگه محکم پیچیده شده بودن. Stuart unwrapped them and counted them carefully. استوارت اونا رو باز کرد و با دقت اونا رو شمرد. 10, 20, 30, 320, 325. 10, 20, 30, 320, 325. Stuart had found 325 pounds. استوارت پیدا کرده بود 325 پوند. And Martin wanted 350 pounds for his motorbike. و مارتین برای موتورسیکلتش 350 پوند میخواست. It was cool in the garden and Stuart lay back under the bushes. باغچه سرد بود و استوارت به پشت خوابیده بود زیر بوته ها.
I will wait here for half an hour, thought Stuart. استوارت فکر کرد من باید برای نیم ساعت اینجا صبر کنم. Then I'll go to Martin. سپس میرم به سمت مارتین. It was now nearly 12 o'clock. حالا نزدیک ساعت 12 بود. The day was getting much hotter. هوا یه مقداری بیشتر گرم شده بود. A police car was parked in a side street. یه ماشین پلیس در یک سمت خیابان پارک شده بود. There were 2 policemen in the car. 2 تا افسر پلیس توی ماشین بودن. The sergeant, a fat, round-faced man, was half asleep. گروهبانه یه مرد چاق با صورت گرد نیمه خواب بود. The other policeman was younger and taller. افسر پلیس مرد دیگه جوانتر و بلندقدتر بود. He was a constable. اون یک پاسبان بود. Suddenly the constable sat up. ناگهان پاسبان بلند شد. He had seen something strange. اون یه چیز عجیب دیده بود. Wake up, sergeant! He shouted. Look over there! اون فریاد زد پاشو گروهبان. اون ورا نگاه کن. Where? What? asked the sergeant, still half asleep. گروهبان که هنوز نیمه خواب بود پرسید کجا؟ چی؟ Over there! Someone's running with a knife! replied the constable. پاسبان جواب داد اون طرف. یه نفر داره با یه چاقو میدوه. The man's gone mad. اومد فوق‌العاده عصبانیه. It's this hit. اون جوش آورده. Quick, get out and catch him, said the sergeant. گروهبان گفت زود باش. برو بیرون و بگیرش. The 2 policemen jumped out of their car. 2 تا افسر پلیس پریدن بیرون از ماشینشون. Frank saw the policeman. فرانک افسرهای پلیس رو دید. He threw Stuart's knife away and started to run. چاقوی استوارت رو پرت کرد و شروع کرد به دویدن. The constable soon cuffed him and held his arm tightly. پاسبان زود گرفتش و بازوش رو محکم نگه داشت. The sergeant found the knife in some long grass. گروهبان چاقو رو توی علف‌های بلند پیدا کرد. The constable took front towards the police car. پاسبان فرانک رو به سمت ماشین پلیس برد. The sergeant came up to them. گروهبان به سمت اونا اومد. He was holding the knife. او چاقو رو نگه داشته بود. Oh, it's you, the sergeant said to Frank. گروهبان به فرانک گفت تویی. What's going on, Frank? خواهی چیکار کنی فرانک؟ I'm looking for a guy. من دارم دنبال یه پسره میگردم. With a knife? با یه چاقو؟ What guy? کدوم پسر؟ He has stolen my money. اون پول منو دزدیده. What money? کدوم پول؟ How much money? چقدر پول؟ I don't know. A lot. نمیدونم. یه عالمه. You don't know? تو نمیدونی؟ Where did you get in? از کجا آوردی؟ In an old house. توی خونه قدیمی. Come on into the car. بیا توی ماشین. Where are you taking me? asked Frank. فرانک پرسید دارید منو کجا میبرید؟ The police station, replied the constable. پاسبان گفت به ایستگاه پلیس. But I haven't done anything. اما من هیچ کاری نکردم. The money was mine. پول مال من بود. That guy took it. اون پسره برش داشت.
What's his name? اسمش چیه؟ استوارد تو کند. استوارد برش داشت. Who is استوارد؟ Asked the constable. پس اون پرسید استوارد کیه؟ I met him in an old house, replied Frank. فرانک جواب داد من توی خونه قدیمی دیدمش. Where are you found the money? Asked the sergeant. گروهبان پرسید جایی که پولو پیدا کردی؟ Yes, I found it inside the mattress, said Frank. بله، من پیداش کردم توی یک تشک. Who's got the money now? Asked the sergeant. الان کی پول رو داره؟ That guy, Stuart. He ran away with it. اون پسره استوارد اون فرار کرد باش. So now we have to find Stuart, said the constable. پاسبان گفت خب حالا ما باید استوارت پیدا کنیم. Stuart waited in the garden for half an hour. استوارت برای نیم ساعت تو باغچه قایم شد. It was getting hotter. هوا گرمتر شده بود. It was nearly 12 o'clock. نزدیک ساعت 12 بود. I will have to move now. thought Stuart. استوارت فکر کرد من الان باید حرکت کنم. Martin goes for his lunch at 12:30. مارتین برای ساعت 12:30 میره برای نهار. Stuart looked out carefully from the bushes. استوارت بیرون بوته ها رو با دقت نگاه کرد. The garden was empty. باغچه خالی بود. He hurried out of the garden onto the street. اون با عجله از باغچه اومد بیرون و رفت به خیابون. He walked towards Martin's garage. اون رفت به سمت تعمیرگاه مارتین. Stuart did not see the police car. استوارت ماشین پلیس رو ندید. It stopped outside the garden a few moments later. اون چند لحظه پیش ایستاده بود بیرون باغچه. منظورش ماشین پلیسه. Look in this garden, Frank told the policeman. فرانک به افسرهای پلیس گفت این باغچه رو نگاه کنید. Perhaps he hid in here. ممکنه اون اینجا قایم شده باشه. Hi مارتین. سلام مارتین. Hello Stuart. سلام استوارت. How much for the bike? موتورسیکلت چنده؟ 350 pounds. 350 پوند. I want it. How much for me? من میخوامش. برای من چنده؟ Still 350 pounds. هنوزم 350 پونده. Have you any money? پولی داری؟ Yes. بله. How much? چقدر؟ 300 pounds. 300 پوند. That's not enough. کافی نیست. 325 pounds. 325 پوند. Okay. She's yours. باشه. اون مال تو. Great. Thanks. عالی شد. ممنونم. خب فقط اینجا یه نکته داشته باشید که مارتین میگه she's yours. she رو داره ارجاع میده به موتورسیکلت. برای کشتی، موتورسیکلت، ماشین، برای وسایل نقلیه اینچنینی از ضمیر she هم میشه استفاده کرد. به شرط اینکه ما در رابطه با ماشین، کشتی یا وسیله نقلیه خاصی که هر دو طرف دربارش دارن صحبت میکنن و میشناسن صحبت کنیم. The policemen get out of the car. افسرهای پلیس از ماشین پیاده شدن. Frank get out too. فرانک هم پیاده شد. The constable held his arm tightly. پاسبان دست اونو محکم گرفته بود. The sergeant went into the garden. گروهبان رفت توی باغچه. He looked around for some time. اون برای چند مدت اطراف رو نگاه کرد. Then he came back. سپس اون برگشت. He was holding a bundle of newspaper.
اون نگه داشته بود یه دسته روزنامه رو. There's no one under. The sergeant said. گروهبان گفت هیچ کسی اینجا نیست. But I found those old newspaper. eما من این روزنامه‌های کهنه رو پیدا کردم. That's them, shouted Frank. فرانک فریاد زد اینا همونان. Something was wrapped in those newspaper. یه چیزایی تو اون روزنامه ها بود. Just then a motorbike drove up towards the police car. همون لحظه یک موتورسیکلت رانده می شد به سمت ماشین پلیس. That's him! shouted Frank excitedly. فرانک هیجان زده فریاد زد اونهاش! That's the guy! اون پسر است. He's bought a motorbike with my money. اون با پولای من یه موتورسیکلت خریده. Stop! The sergeant called to Stuart. Stop! گروهبان به استوارد صدا زد. East! East! استوارد did not see Frank. استوارد فرانک رو ندید. What do the police want? استوارد asked himself. استوارد از خودش پرسید پلیس چی میخواد؟ I haven't done anything wrong. من که کار اشتباهی نکردم. I'm driving correctly. من دارم درست میرونم. استوارد stopped the bike by the side of the road. استوارد موتورسیکلت رو کنار جاده نگه داشت. He took off his helmet. اون کلاه ایمنیش رو در آورد. Is that bike yours? The sergeant asked him. گروهبان ازش پرسید این موتور توه؟ Yes, it's mine, replied Stuart. بله، اون مال منه. I bought it at the garage down the road. اونو از تعمیرگاه پایین خیابون خریدم. Then Stuart saw Frank. سپس استوارد فرانک رو دید. What have you told these cops? Stuart shouted angrily at Frank. استوارد عصبانی فریاد زد به فرانک. چی به این پلیس ها گفتی؟ We will all go to this garage, said the sergeant. گروهبان گفت همه با هم میریم به این تعمیرگاه. All walked back to Martin's garage. همه پیاده برگشتن به سمت گاراژ مارتین. A big black cloud now covered the sun. یک ابر سیاه بزرگ خورشید رو پوشون. It was beginning to rain. داشت بارون شروع می شد. So this lad paid you 325 pounds for this bike. The sergeant said to Martin. گروهبان به مارتین گفت خب این پسر لد شکل در واقع خیلی قدیمی و غیر رسمی برای پسرهای جوان، برای جوان هستش. میگه این پسر جوان پرداخت کرده 325 پوند برای این موتورسیکلت. مارتین agreed. مارتین تایید کرد. And where did you get this money? The sergeant asked Stuart. گروهبان از استوارت پرسید و تو این پول از کجا به دست آوردی؟ I found it, replied Stuart. استوارت جواب داد پیداش کردم. I found it in a mattress. من توی تشک پیداش کردم. It was in an empty house. اون توی خونه خالی بود. The sergeant took the money from Martin. گروهبان پول رو از مارتین گرفت. We'll look after this money, he said. او گفت ما از این پول نگهداری میکنیم. You two can go now. شما دوتا میتونید برید. It's my money, shout Frank. فرانک فریاد زد اون پول منه. Do you want to come to the police station with us? asked the constable. پاسبان پرسید میخوای با ما بیای به اداره پلیس؟ Frank walked away, still shouting. فرانک راه افتاد، هنوز داشت فریاد میزد. I'm sorry. Martin said to Stuart. It's my back again. مارتین به استوارت گفت
متاسفم. دوباره موتور مال منه. Not for long, replied Stuart. استوارت جواب داد نه خیلی زیاد. What do you mean? asked the sergeant. گروهبان پرسید منظورت چیه؟ It has started to rain now, replied Stuart. استوارت جواب داد بارون شروع شده. I don't want a holiday. من یک تعطیلات نمیخوام. I'm going to get a job. من یک شغل پیدا خواهم کرد. I'm going to save another 325 pounds and buy that bike. من 325 پوند دیگه جمع میکنم و اون موتورسیکلت رو میخرم. امیدوارم این داستان خوشتون اومده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.